اجازه هست عشق تو را به کوچه ها داد بزنم، روی پشته و خانه ها اسم تو فریاد بزنم؟ اجازه هست مادر؟ میخوام در وصفت سخنه بگویم که با اون محبتی که در دلم هست برابر باشد. میخوام برایت کاری بکنم برای جبران نصیحت ها، شب زنده‌داری ها. میخوام قربانت شوم برای جان بخشیدنات. مادر، همان عاجزم. اگر توانم قصر رو با پنجره های آبی بنیاد کنم، اما نمیتوانم از دوست داری و محبتت بگویم، از مهربانی هات بگویم، چون تو خدای مهربانی و صداقت هستی. مادر، مادر. مادر جان، مرا میشنوی؟ از دلی بزرگت صدا میدهم. من پاره قلب تویم. مادر، تو را میستایم، تو را که به من اینو توان بخشیدی و برم زیبایی های دنیا را آموختی. وصفت را میسرایم، وصف بزرگیت را، وصف بی انتهاییت را، وصف مقدسی و قوه عوض نشونده‌ات را. مادر، تو این دم خیال میکنی که من از عهده همه کار برآمده میتوانم؟ به من نگر، مهر بی پایانی تو در وجودم لبریز است، ولی میترسم که این را چون بوسه های گرمت، چون نوازش های نرمت روی کاغذ ریزم. نه، نمیترسم. راستش رو گویم نمیتوانم. سخن خوبی گفته نمیتوانم که جای مهر آتشبار تو را گرفته تواند. به بزرگان عالم قائلم که تو را بس و وصف کردند. فرشته آسمان هستی، سرچشمه خشک نشونده حیات، خدای فرزند، پیامبر عمر من. مادر، چه کنم که امروز برایت چیزی گفته توانم؟ در ساعتهای ضروری بهترین سخنان به زبان نمی آید میگویند. شاید این حق است. مرا ببخش مادر، ولی با صداقت همین را شب و روز، لحظه و ساعت، دقیقه و ثانیه تکرار به تکرار میگویم که به نفسی گرمت کاشانه عمرم سرد است و به شراره چشمان نور بارد خانه دلم تاریک. مرا ببخش که با این همه کسب پرشرف را صاحب بودنم قدرت بیزوال تو را ستایش کردن نمیتوانم. تو با منی مادر. این است دولت من، ثروت من، هستی و بود و نبود من. زهی مادر، زهی مادر.